امیدوارم که حالتون خوب باشه، همه سرسم و خیلی خوش اومدید به یه ویدیوی جدید. این ویدیو قراره بریم با هم ارزون ترین موسی که شما توی دنیا و نه ایران میتونید پیدا کنید رو با هم آنباکسش رو داشته باشیم و باش فری فایر بزنیم. شاید باورتون نشه بچه‌ها، ولی قیمت این موس فقط و فقط 80 سنته، یعنی 120,000 تومان. تومنیش خیلی میشه ولی دلاری بخوای حساب کنیم میشه 80 سنت. و این موسه دی پی اچ تا 1200 میره. بذارید بهتون نشون میدم. دی پی اچ تا 1200 میره و از آقای پرسیدم آقا من چجوری میتونم دی پی آی اینو بالا پایینش کنم و اپش چیه؟ گفت اصلا اپ نداره. نمیدونم برندش رو شما تا حالا دیدید جایی، اصلا اسمش رو شنیدید، اصلا این بسته بندی رو شما جایی تا حالا دیدید یا نه؟ ولی یه موسی که تا 1200 تا دی پی آی داره، نمیدونم دی پی آیش قابل تنظیم هست یا نه، چون دکمه دی پی آی من بچه‌ها روش نمیبینم. حالا قرار بریم با هم با این فری فایر بازی کنیم، ببینیم در مقابل موس خودم که گلوریوس مدل دی حدود 10 میلیون یا شاید یکم کمتر قیمتشه، ببینیم این موس چه عملکردی میتونه برای ما داشته باشه. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره، زودتون سریع بزنید بریم. اوکی بچه‌ها بریم با هم اینو بازش کنیم. بذارید بسته‌بندیشو بهتون نشون بدم. بسته‌بندی این شکلی داره و عرضم به حضورتون که محتویات داخلش، یعنی هر چی به جز موس باشه تعجب میکنم، یعنی یه آیتم اضافه داشته باشه من واقعا پرواز میکنم. این خود موسه است، همونجوری که دارید میبینید بچه‌ها. موسه آقا هیچی نداره، کلیکاش خیلی سفته، به خدا بوی سوختنی میده حاجی. موسه بوی سوختنی میده آقا. شما یه سیم سوخته رو بو کنید میشه این موس. بعد عرضم به حضورتون که خب طبیعتا سیم داره. این جیجیلیش من پلاستیکشو میذارم این گوشه. قسمت تنظیم دی پی آی نداره، همچنین این دکمه های گوشه‌ای که موس خودم داره رو نداره. پس در نتیجه بچه‌ها من اصلا تو بازی نمیتونم بشینم، چون نمیدونم میتونید یا نه، ولی من با این گوشه موس میشینم توی بازی و عملا نمیتونم بشینم و خب این یه جورایی برام دردناکه. مجبورم یخم ماکرو بزنم. اسکرول داره این موس، اسکرول داره دوستان، برعکس موس خود من. موس این موس رو من با مش زدم روش و داستان داره دیگه، کار نداره، کلیکش در اومد به زور جا زدم و اینا. ولی این موس الان اسکرولش کار نمیکنه، عملا نمایشی، ولی این موس اسکرول داره. بریم که با هم بزنیمش به سیستم ببینیم چه جوریه. بچه‌ها اولا که بهتون میگم خیلی کوچیکه، یعنی مثلا ببین دستم میزنم روش تموم میشه، اصلا دستم رو کلیکاش نمیرسه. این که از این بخوام راجع به چیزاش بگم، خیلی دی پی آیش سریع، نمیدونم چه. بذارید من ترینینگ رو استارت کنم. خیلی عجیبه، اصلا عادت فکر کنید موسه برام کار کنه. خوبش اسکرول داره، هم که دوستان اسکرول داره، خیلیه اسکرولش، خیلی با اسکرول تیر میزنه آقا. نگاه با اسکرول ها دیگه نمیزنه. با موس شروع بودم آقا. نه خیلی کنده بچا، خیلی کند میچرخه. وای نشستن ندارم اصلا خیلی کنده بچا، خیلی موسه کنده بچا. هم بتل باهاش میزنیم، هم یه وان وی اس وان تکنیکی میریم خب. ولی چیزی که هسته حاجی اصلا بچه‌ها انگشت من باور کنید بزرگ نیسته، ولی انقدر از انگشت من میزنه بیرون از موس. یعنی موس حاجی خیلی کوچولوئه. بذار کف دست من این موس قبلی تا اینجا میاد، با اینکه موس قبلی من کوچولوئه، اصلا دستم رو کلیکایی نمیره، خیلی برام سخته. ولی هم که نگاه کنید دوستان اسکرول داره موس، خودش خیلیه. بریم با هم بچه‌ها اول لون ولف بریم دستگرمی، دستمون گرم بشه، که البته با این موسی که انقدر کلا اندازه دو تا انگشته گرم نمیشه دوستان، ولی یه جورایی دارم باش حال میکنم. دبل ویکتور شما در نظر بگیرید که بچه‌ها 80 سنت پای این موس پول دادید و حالا درست کنارش کلیک نداره، نمیشه نشست. من یعنی نمیتونم بشینم. حالا خیلی از پی سی پلیرها با خیلی که همه پی سی، من پی سی پلیر رو تا حالا ندیدم با موس بشینه، من با موس میشینم دیگه. وای حاجی وای نمیشه بچا. این که میبینین میشینم با یخ ماکرو دارم میشینم، وگرنه اصلا دکمه نشستن من در کیبورد ندارم به جز یه یخ ماکرو که حالا وجود داره حاجی. وایسی های خیلی سخته آقا، خیلی. شیطان زد احمق. چرا وایسادی آقا؟ نمیشه، یعنی واقعا دارم تلاش هم میکنم، بالا نمیگه. حاجی اگه میزد واقعا فوش میدادم. میگم به نسبت قیمت باید شما نظر بدید. حقیقتش بچه من الان نمیتونم نظری بدم، ولی بخوام تا آخر ویدیو با همین شکل و شیوه بازی کنم باهاش، میگم اوکیه. چرا؟ چون 120,000 تومان قیمتش، یعنی 80 سنت میشه. با این بودجه آقا شما چه موسی میتونی بگیری؟ و من چیکار کردم بچه‌ها؟ رفتم داخل مغازه با آقا گفتم سلام، ارزون ترین موسی که به من ارزون ترین موسی که داخل مغازه دارین رو بهم بده. فکر کنم ارزون ترین بی سیم باز شیطان زده شه. ارزون ترین بی سیمش نمیدونم بود 300 تومن 400 تومن نمیدونم چقدر بود. ارزون ترین باسیمش هم که داداش وسکوش کردی منو احمق دلغک. چنه
جن بود یارو. ارزون ترین بیسیمش فکر کنم 300 400 تومن بود. ارزون ترین باسیمش این دوست عزیز بود که 120,000 تومن بود. دوستان من توی تابنیل نوشتم $1 و توی تایتل هم اگه اشتباه نکنم نوشتم $1. ولی قیمت این موس $1 نیست بچا. قیمت این موس 80 سنته. متاسفانه دلار انقدر بالاست میشه 80 سنت. $120 120 تومن. آقا اسنایپ نمیتونم باش بزنم اصلا. انگشتام جا نمیشه همزمان رو جفت کلیک. بعد من با یک کلیک نمیزنم راست و چپ همزمان میزنم. نکنی من این شکلی اسنایپ نمیزنم. من جفت رو میزنم. نمیشه با سر انگشتم بکارم روش. نمیتونم اصلا با این دبل بزنم. داش تو جنی؟ نه من خب اسم شما چیه؟ آرمین. شانس آوردی. میخواستم بهش فوش بدم. شانس آوردی. باورم نمیشه آرمین ریدیو کیه راند از من گرفت حاجی. اصلا میبینی شیطان زده. نمیشه. داش نمیخوره. اصلا بابا ول کن دیگه. نمیتونم چیه که چرا دبل گرفتی؟ من گرفتم یا این گرفت؟ من این که دیزر گرفت من دبل گرفتم. آقا نمیشه اصلا انگشتام همزمان جفتش جا نمیشه بخوام بزنم. نه من انگشت من همزمان رو جفت کلیک این جا نمیشه. کلیکاش نگاه کنید چقدر کوچیکه. اینجا بزرگ نشون داده میشه. با کلیکاش اندازه نگاه بخواید مقیاس بزنید اندازه یک بنده انگشت من میشه. تازه من دستم بزرگ نیست. یه دست معمولیه. سلام. مینیوزیک یارو کلا علاقه به این گانه پیستولی داره. چرا؟ داشت دلولی هم مثل سگم کم. این آدم این از من 2 راند گرفت آفلاین شد. عمو جان وان تپ زدمش بجاش. اگه این راندم نیومد من بک میدم. یعنی ترسیده حریفم. آقای آرمین 1 2 3 بود. آرمین ستاره و این چی خدای خشت بود و چیز بازی نمیکنم. چیز برگا بازی نمیکنم ولی یه آرمی شبیه این خشته نمیدونم تاجی چی بود. و دایره آقای آرمین دایره از ما 2 راند گرفت و آقای آرمین دایره به همین منظور بک داده جی. مغز آقای آرمین دایره رو نگاه کن. فشار بخوره آرمین دایره جان. و اینک ما بک میدیم دوستان. بچا بتل بخوام رنکد استارت کنم که داداش اصلا میزنن منو. صادقانه اصلا نمیتونم با این بازی موس یخ بزنم. خب چه برسه بخوام تیر بزنم. ولی بسایید بتل رویال ساده مپ برمودا. مپا رو برداریم. مپ برمودا سولو به اسکواد بریم و امیدوار باشیم که کل لابی بات نباشه. حالا اگه بات باشه مجبورم بک بدم دیگه. حالا امیدوارم همشون بات نباشن که بتونیم یه مچ سوسیسی رو تقدیم شما دوستان عزیز بکنیم. بچا خدا رو شکر استارت شد. بیما ساکی هم بپریم دیگه. فول پلیر هم انداخت. 53 نفرم لابی 53 نفره انداخت برام. حالا ندیده بودم. این دروغه بگم ندیده بودم. خیلی وقت ندیده بودم. و اینم بهتون بگم بچا هیچ کدوم از پلیرها توی بتل برای من میدونید که ست ندارن و این به این معنی نیست که اینا باتن دوستان. حالا بیان پایین 2 تا بزنن پس کله من میفهمید که اینا بات نیستن. من ستا رو برام بالا نمیاره تو حالت بتل رویال. کلش اسکواد گاستوم و اینا برام میاره ولی بتل رویال متاسفانه نمیاره. کاراکترام من واقعا اوکیه ولی برای اسنایپ من نمیدونم چرا کاراکترامو این شکلی چیدم. واقعا فکر می‌کردم اسنایپ خوبی بتونم باش بزنم ولی ایکس مشه. نه دیگه ام4 هم نیست. بود داداش بود. وای بعد اون یکی بازم نمیشه بچا وجدان. یه لحظه وایسید صفم نمیچرخه بچا. وای من باید اون یکی موسم حاجی بیارم وودز بزنم. حداقل سولو هم نیست. سولو به اسکواد داداش. سولو به اسکواد چجوری با چی با موس باید بزنم داداش. اینم با اسکیت هم دیگه نمیتونم بزنم چون اسکیت هم با موس میزنم. بالایی نشستن باش اسکیت میزنم. من با کیبورد اصلا اسکیت نمیزنم. من الان که دارم نگاه میکنم هیچ کاری من با کیبورد خیلی نمیکنم. کلا 7 8 انگشتم درگیره. هیچ مستر 8 انگشت باشه. کجا نه من منظورم این نبود. مستر آدم فضاییه نمیدونستی. من با یه دستم 8 انگشت نزد. آقا به ما جاهای خلوت نیومده. اصلا کلا من مرد بازی ها در جاهای شلوغم. جمله بندیم خیلی افتضاح بود دوستان میدونم. اما با پینگ 141 احساس میکنم با این موس الان برم پای مردم. یعنی برسم زمین مردم. حتی امکان این که رو هوا هم بمیرم داره. کلا نمیدونم چرا یه نفرم نیومد کلاک تاور. هر روز کلاک تاور جای شلوغی باشه دوستان. ظاهرا رکب خوردیم. داشت اینکه صف هم تکون نمیخوره که برام انمی نمیشه بچا بالا نمیشه باش کشید. واقعا نمیشه باش بالا کشید. اینجا باز بود این مشخص. لابی پیش اونورم انمی. لابی پیش فول انمی بود ولی این لابی توش خورده شیشه هم قاطی داره. باتم هست.
اوکی واقعا نیم داشت بالا نمیشه کشید. اوه باید یخام هم فکر کنم چی سرپا بزنم. این نشسته ماکرو رو میزنم احساس کنم باگ میشم. ای جان ما چیز داره اسکرول داره موسم خدا شکر. همش دارم بغل موس رو میزنم که اسکیت بزنم میبینم نمیشه. بغل موس اصلا نمیشه. خدا چی گیری کردی. انگشتام داره خم میشه بچه اینقدر کوچولوه این چیزه. نیا یه لحظه نیا حاجی واقعا باید میمردیم. نمیدونم چرا یارو نمرد. منم باید میمردم.